ستمگران به راستی گناهکاران بزرگند، اما ستمپذیران چی؟ ستمپذیری از دیدگاه اسلام همون اندازه گناه است که ستمگری. ای انسان، تو آزادی، به پا خیز، در برابر ستم طبقاتی، ستم گروهی، ستم شخصی مقاومت کن. تو آزادی. اگر ستم پذیر شدی خود را ملامت کن. قرآن تأکید داره روی این که هیچ انسانی، این بیان قرآن، هیچ انسانی در هیچ شرایط اجتماعی تحت تأثیر جبر اقتصادی، جبر اجتماعی، جبر تاریخی به کفر و فساد و محرومیت و اینها به تبهکاری کشنده نمیشه.